یه بار یکی برگشت از اینشتین پرسید که آقا میتونی توی یه جمله خیلی ساده به ما بگی نسبیت چی میگه؟ یکی از اون لبخندای همیشگیشو تحویل طرف داد و گفتش که آره چرا نمیتونم؟ شما همین الان بشین 1 ساعت با یه دختر خوشگل صحبت کن و لاس بزن، این برات 1 دقیقه میگذره. حالا از اون طرف برو 1 دقیقه دستتو بگیر و شعله اجاق گاز روشن، این برات 1 ساعت میگذره. این یعنی نسبیت. کلا بزرگوار عادت داشت که خیلی ساده مسائلو ببینه. همین ساده نگاه کردنش هم باعث اون کشفیات بزرگش شد. What would our lives be like without emotions? They would be empty of values. اساساً مدل کار فیزیک همینه. فیزیکدانا معمولا میان مسائل خیلی ساده و بدون هیچ داد و قافی در نظر میگیرن، بعد یواش یواش شرایطو اضافه میکنن. Science does not answer why questions. حالا اگه دوست داریم بدونیم که چطوری آلبرت به همین سادگی نسبیت رو کشف کرد و اصلا نسبیت چی هست و چی داره میگه، تو این ویدیو همراه من باشین. ضمناً لایک و کامنت هم فراموش نشه. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کانال کوانتا ویژنه و ما میخوایم امروز راجع به سادگی صحبت کنیم. ما معمولا تو اتفاقای روزمره و فهمی که از زندگی دور و برمون داریم یه ناظر مرجع زمینی در نظر میگیریم. یعنی من اگه اینجا وایساده باشم یکی بیاد از بغل من رد شه، خب اون داره راه میره، من وایسادم دیگه. چی میگه این بنده خدا؟ نکنه زده به مخش. حالا شما بیا من و ایشونو بردار ببر از زمین رو فضا، یه جایی که نه زمینی هست، نه تیره برقی، نه خونه ای، نه دیواری. اون وقت از کجا معلومه که اون داره راه میره من وایسادم؟ شاید اون وایساده من دارم اینوری میرم. متوجه عرضم شدین؟ اینو بهش میگن اصل نسبیت کلاسیک. یعنی این حرکت نسبیه. کلا مفهوم ناظر توی فیزیک خیلی مهمه، مخصوصا ناظر مرجع. اینشتین با همین ساده سازی‌ها اومد 2 تا نظریه خیلی مهم مطرح کرد. یکی نسبیت خاص، یکی هم نسبیت عام. حالا این خاص و عام یعنی چی؟ نسبیت خاص از اسمش پیداست. خاص یه سری حرکات مشخصه، اونایی که سرعت ثابت دارن. حالا یا سرعتشون 0 یعنی ساکنن نسبت به ناظر مرجع، یا اینکه دارن با یه سرعتی حرکت میکنن دیگه. نسبیت عام مربوط میشه به کل همه حرکت‌ها، عامه حرکت‌ها، حتی اونایی که شتاب دارن. کلا این آقای آلبرت خان یه عادت خیلی خوبی داشت، این بود که از تکنولوژی‌های زمان خودش استفاده میکرد تو استدلالاش. مثلا اومد با استفاده از یه واگن قطار و یه دونه آینه به اصل نسبیت رسید. خلاصه‌شو بخوام بگم براتون، اومد گفتش که خب حرکت با سرعت ثابت و سکون که از هم قابل تشخیص نیست. وقتی هیچ ناظری نباشه، ما توی خلأ باشیم، نمیتونیم بفهمیم که وایسادیم، داریم با 10 تا میریم، با 20 تا میریم، اینوری میریم، اونوری میریم، اون داره میره، من دارم میرم، قضیه چیه؟ بنابراین الان اگه من توی واگن دربسته باشم که نمیدونم داره با چه سرعتی کدوم وری میره و یه آینه هم دستم بگیرم، اگه این آینه سیاه بشه، اون وقت میفهمم که دارم با سرعت نور حرکت میکنم. چرا؟ چون نور از صورت من به اون نمیرسه که برگرده تو صورت من ببینمش. در نتیجه هیچ چیزی نباید بتونه به سرعت نور برسه. چرا؟ چون خودش بدون اینکه ناظر مرجعی وجود داشته باشه متوجه سرعت خودش شده. بذارید یه مثال براتون بزنم. اگه من یه توپ دستم بگیرم، خودم با سرعت 20 تا برم، این توپرم با سرعت 10 تا پرت کنم، سرعت توپه میشه چقدر؟ 20 تا و 10 تا 30 تا. حالا اگه یه چراغ قوه دستم بگیرم، اینوری حرکت کنم، روشنش کنم، سرعت نور دیگه با سرعت من جمع نمیشه. در اصل جمع سرعت من و سرعت نور با هم میشه همون سرعت نور. به قول یکی از اساتید آندرستن، همین آقای اینشتین یه حرکت دیگه‌ای هم اوایل قرن 20 زد به اسم فوتوالکتریک. گفت این نوری که شما میبینین یه لامپ وقتی روشن میشه همه جا پخش میشه، یه سری گوله است که دارن با یه سرعت سرسام‌آوری حرکت میکنن و بمبارون میکنن همه جا رو. این گوله ها جرم ندارن. جرم در اصل همون انرژی سکونه. طبق همین رابطه‌ای که دیگه همه جا هست و همه میدوننش. این ای انرژیه، این ام هم جرم، این سی هم که سرعت نوره. این داره چی میگه؟ میگه یه سری از ذرات هستن که سر جاشون وایسادن، حالا نسبت به هر ناظری. اینا یه انرژی سکونی دارن. وقتی اونجا وایسادن، این مثلا شده 1 گرم اونجا جمع شده، مثل یه عدسی که از تو آش در میاری مثلا. حالا ما بیایم این عدس رو کوچیک‌تر و کوچیک‌تر کنیم، بریم تو ذرات بنیادی، یعنی چیزایی که دیگه از اون کوچیک‌تر نمیشن. تا همین 100 سال پیش فکر می‌کردن اتم مثلا یکی از همین ذراته. بعدش
بعدش فهمیدن که نه بابا زرشک، خود اتم از یه سری ذرات دیگه ساخته شده که حالا فعلا تو الان فهمیدن که مثلا الکترونش بنیادیه. اون حالا بماند یه موضوع جداگانه که حتما ویدیو براش میسازیم. ولی مسئله اصلی اینه که این فوتون‌های نور این انرژی سکونه رو ندارن، تمام انرژیشون تو حرکتشونه و این حرکتشون با یه سرعتی داره اتفاق میفته که اون حد طبیعته و هیچ جسمی حقش و اجازهشو نداره اصلا به اون سرعت برسه. اگه یه جسمی انرژی سکون داشته باشه، یعنی یه جرمی داشته باشه، 1 گرم 2 گرم 1 تن 2 تن، این بخواد به سرعت نور برسه، هر چی سرعتش بالاتر بره این انرژیش به انرژی سکونش اضافه میشه، یعنی هی سنگین و سنگین‌تر میشه تا جایی که نزدیکای سرعت نور این جرم دیگه به بی‌نهایت میل میکنه، یعنی طرف اصلا دیگه نمیتونه از جاش تکون بخوره. اینا همش زیر مجموعه نسبیت خاص بود. نسبیت عام چی میگه؟ اون از یه دونه آسانسور شروع میشه. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین این سابسکرایبر اون پایین بزنین، لایک و کامنت هم فراموش نشه که این ویدیو بیشتر دیده بشه و یه جماعت بیشتری دور هم حال کنیم. آلبرت اومد گفت که آقا شما فکر کن توی کابین آسانسوری که توی همون فضای خلا بدون ناظر مرجع و توی نسبیت مطلق واسه خودش آویزونه. اون تو شما چه حالی داری؟ هیچی دیگه، وسط زمین و هوا معلقی دیگه، چون هیچ گرانشی نیست که شما جذبش بشی و مثل الان من چسبیده باشی بهش. فکر کن یهو تپ میخوری کف آسانسور، یا مثلا میری بالا تپ میخوری به سقف. هیچ پنجره‌ای چیزی هم نیست که شما بیرون رو ببینی که بفهمی چه خبره. اون وقت متوجه میشی که وارد یه میدان گرانشی شدی، مثلا به زمینی، خورشیدی، ماهی چیزی نزدیک شدی که این تو رو داره جذب خودش میکنه. یا ممکنه یه اتفاق دیگه هم افتاده باشه، مثلا آسانسورت شتاب گرفته باشه رو به سمت مخالف. دیدی تو ماشین نشستی رفیق دنده میده گازو پر میکنه یهو اینجوری میچسبی به صندلی، یا مثلا یه هاپویی میدوه وسط خیابون ترمزو میگیره یهو اینجوری پرت میشی جلو. این شتابه دیگه. آقای اینشتین خان اومد گفت که گرانش و شتاب با هم ارزن، یعنی یه چیزن، چون وقتی ناظر مرجعی نباشه من فرق بین اینا رو تشخیص نمیدم. اینجا بود که اصلا یه مفاهیم جدیدی وارد ماجرا شد. مثلا یکیش این که زمان بعد 4 مکانه. تا قبلش همه زمان نیوتنی رو باور داشتن، ما هم اون اعماق وجودمون و ته ذهنمون اونو قبول داریم. میگه خدا یه ساعتی رو کوک کرده گذاشته اون بالا، اگه الان 7 صبح همه دنیا 7 صبح. حالا وارد این مغلطه نشین که نمیدونم زمین داره میچرخه اینور 7 صبح اونور 7 شب. اینا من کل دنیا رو دارم میگم، یه زمان ثابتی که مثل یه خط داره همینجوری میگذره میره جلو. یعنی اگه من یه کاری رو اینجا 5 دقیقه انجام میدم، این نزدیک یه سیاهچاله هم همون 5 دقیقه طول میکشه، در حالی که اصلا اینجوری نیست. اینترستلار رو احتمال زیاد دیدین دیگه، همون جایی که مکانایی با رفیقش میخوان از بغل این سیاهچاله رد شن، 30-40 ثانیه طول میکشه، ولی رفیقش برمیگرده بهش میگه که چه حسی داری، همین الان 55 سال رو زمین گذشت. این میشه که آخر فیلم میاد میبینه که دخترش یهو 50-60 سال از خودش بزرگتره. این یه واقعیت فیزیکیه، ولی ما چون تمام تجربه های زیستیمون رو زمین بوده، عقل سلیممون اینجوری شکل گرفته، فکر میکنیم همه دنیا این شکلیه. حالا یه چیز جالبتر اینه که این گرانشه باعث میشه این مکان زمان 4 بعدی یه تابی بیفته توش که همه چی رو بکشه سمت خودش. در اصل داره میگه آقا گرانش مثل آهنربا نیستش که مثلا اینو بذاره اون وسط آهن رو جذب خودش کنه، یه پیچ و تاب هندسیه که افتاده دور و بر ما. اگه این خورشید باشه، این پیچ و تاب دور و برش باعث میشه این سیاره‌ها یکی یکی همینجوری هی دورش بچرخن. در نتیجه نزدیکای یه جرم بزرگی مثل خورشید یا بزرگتری مثل سیاهچاله، زمان هم یه جور دیگه میگذره، ولی زمین انقدر جرم کوچولویی داره که ما مثلا متوجه یه همچین چیزی نمیشیم. صحبت سیاهچاله شد، یه ویدیو دارم راجع به تولد سیاهچاله ها، دوست داشتیم اونم ببینیم، خالی از لطف نیست. اگه توضیحات ساده و خودمونی مطالب علمی رو دوست دارین، سابسکرایب رو بزنین، اون زنگوله بغلش هم بزنین که ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. کلا این بحث مکان و زمان و حرکت توی مخ آدما همینجوری رفت و آمد می‌کرده. الان هم وارد یه مراحل جدیدی شده که ما داریم یکی یکی رمزگشاییش می‌کنیم میریم جلو. میخوام بگم منتظر ویدیوهای خیلی خفنی باشید.